سلام دوستای گلم، بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. این ویدیو از یک خانم جوان روسی به اشتراک گذاشته شده. یه روز که دوتا بچه‌هاش توی اتاق بودن و پسر کوچیکش مشغول بازی بوده، شروع میکنه ازش یه فیلم یادگاری میگیره. اون اصلا نمیدونسته که قراره چی ثبت دوربینش بشه. حالا بیایید بریم نگاه کنیم. بچه‌ها دیدین؟ همونطور که اون کودک داره روی پاهاش میپره و بازی میکنه، مامانه داره فیلم میگیره اما نمیبینه که توی اون راهرو چی داره نگاهشون میکنه. چیزی که این ویدیو رو ترسناک میکنه حالت نگران کننده اون موجوده. انگار خیلی صورت سرد و بیروحی داره و بدون اینکه تکون بخوره همونجا ایستاده. این خانوم میگه که به غیر از خودش و دخترش و کودکش کسی دیگه ای توی اون خونه نبوده و وقتی که این ویدیو رو میبینه اصلا این زن رو نمیشناخته و میگه من تا به حال ندیدم همچین چیزی رو توی خونه. حالا به نظر شما این چی میتونه باشه؟ این ویدیو از یک حساب کاربری به نام جنسن توی تیک تاک آپلود شده. یه مادری به نام جنسن توی یک پیجی میاد ویدیوهای خانوادگی خودشو میذاره، ولی میگه که از زمانی که پسرش به دنیا اومده اتفاقات ماورایی داره تو خونشون میفته. درها خود به خود باز و بسته میشن و اشیا روی زمین حرکت میکنن و حتی با درای قفل شده توی خونش روبرو شده بوده. یه روز این خانم با پسرش قرار بوده خونه رو ترک کنن. دوربین امنیتی یه چیزی ثبت کرده که نمیتونه براش توضیحی بده. بریم ببینیم. اسم پسر این خانم تاکره. تاکر زمانی که داره میاد رد بشه که بره از خونه بیرون، یه چیزی توجهش رو جلب میکنه. چند لحظه بعد اردک اسباب بازی روی زمین شروع به حرکت میکنه. این حرکت غیر منتظره اونو وحشت زده میکنه و تصمیم میگیره بره داخل پیش مامانش. وقتی که مامانش میاد که با هم از این خونه برن بیرون، دوباره اون اسباب بازی شروع به حرکت میکنه. این ویدیو متعلق به یک دوربین مداربسته داخل یک گاراژه. صاحب خونه داشته به گربه‌اش غذا میداده، همزمان میاد از جلوی دوربین رد میشه. اما یه چیزی ثبت دوربین شده که خیلی اونا رو نگران کرده. اونا فیلم رو چند بار پخش میکنن تا دقیقاً ببینن که اون چیه. حالا با دقت نگاه کنید. خیلیا که اینو دیدن گفتن که اون یک بازتابه، اما قبل از اینکه بخوان اینو توضیح بدن یه نکته مهمی وجود داره که باید به اون توجه کرد. این نمای گاراژ توی طول روزه. توی اون قسمت هیچ پنجره یا هیچ شیشه‌ای نیست که بخواد چیزی به اون سطح بتابه و بازتاب ایجاد کنه.
و دقیقاً اونجا یک فضای خالی هست. جایی که دورش دایره قرمز کشیده شده، دقیقاً اون شکل ناشناس توی اونجا ظاهر شده. بعضی هم گفتن که اون گربه دقیقاً متوجه اون حضور شده. خیلی از منتقدان میگن که این به خاطر نقص دوربینه و یا یک مشکل روشنایی اونجا بوده که اینجوری داره توی دوربین خودشو نشون میده. صاحب خونه میگه قبلا اصلا همچین چیزی رو تجربه نکرده، اما حالا که اینو دیده نمیتونه از فکر کردن به اون دست برداره. این ویدیو متعلق به یک خانومیه که توی پیجش از زندگی روزمرش فیلم تهیه میکنه و میذاره. هیچ کدوم از ویدیوهای اون مربوط به مسائل ماوراءطبیعه نیستش. اون یه روز دوربین مداربسته توی حیاط خلوتش رو چک میکنه و با همچین چیزی روبرو میشه. اگر با دقت نگاه کرده باشید، دوربین منظره وحشتناکی رو ثبت کرده و این ویدیو تقریباً انگار توی غروب گرفته شده. یه هیکل تاریک که شبیه سایه هستش از کنار اون آلونک داره رد میشه. این پیکری که داریم میبینیم انگار از جنس سایه و دوده. انگار جسم نداره. هر چیزی که هست یه شخص واقعی نیست. حالا به نظر شما این چی میتونه باشه؟ این ویدیو از مردی به نام کایله. از این آقا قبلا براتون ویدیوهای زیادی گذاشتم. توی خونشون اتفاقات ماورایی زیادی میفته و اون هم به صورت سریالی این ویدیوها رو توی پیجش آپلود کرده. این بار که این ویدیو رو گذاشته با یک صدا روبرو شده. کایل یه روز که صداها رو ردیابی میکنه میبینه که از توی زیر زمین داره صدا میاد و واقعا گیج میشه. حالا بیایید بریم ببینیم. I'm hearing that knocking sound again. There it is. Where is it coming from? Right there, right there. It's coming from this door. Shoot. What the f***? That's where it's been coming from. Somebody's knocking on that, or something is knocking on this freaking door. But there's nobody there, obviously. Well, at least I now know where it's coming from. همونطور که دیدید هیچ کس اونجا نبود. نه صدای پای اومد و نه صدای دویدن کسی اومد. حتی سایه‌ای که از دید پنهان بشه هم ما نتونستیم ببینیم. این باعث میشه که کایل فقط یک توضیح داشته باشه. هر چیزی که در میزنه انسان نیست. راستشو بخواید بعد از همه چیزایی که توی اون خونه تجربه کرده، این نباید تعجب آور باشه. این همون مردیه که یه بار از خواب بیدار شد و دید یک هیکل تیره و بی حرکت در فضای زیر پاش ایستاده بوده، انگار که منتظرش بوده و همونجا خشکش زده بوده. همون مردی که با وجود نداشتن فرزند تا دیر وقت صدای خنده بچه توی خونش شنیده میشه. حالا جلوتر بریم براتون ویدیویی که توی خونش داره صدای بچه میاد رو میذارم. توی خونه کایل کلا داره اتفاقات ترسناکی میفته. قبل از اینکه ویدیوی جدیدش رو شروع کنم بهتون بگم خیلی گفتن که کایل وقتی در رو باز کرده ناخواسته اون چیز تاریک رو به خونش دعوت کرده، اما به طرز عجیبی طی هفته‌های بعد به نظر میرسه که اون فعالیت محو شده و خونه انگار به طرز عجیبی ساکت شده بوده. ولی بعد از چند روز دوباره صداهایی از اتاق زیر شیروانیش به گوشش میرسیده. You hear that? Things have been quiet for like weeks now, and then all of a sudden it's just a ruckus in the attic, like constant. Listen.
Isn't that wild? It sounds like a kid is running around up there. And I promise I do not have a child in my attic. It's just crazy. Yeah, things have been really quiet lately. I thought maybe it had all stopped. That's why I haven't been posting. But I guess we're back with a vengeance in 2026. اون میگه از وقتی که سال نو شده دوباره صداهای واضح و غیر قابل انکار از یک کودک توی اتاق زیر شیروانیش داره طنین انداز میشه. اما اون اصلا بچه نداره و قطعا نباید بچه اونجا پرسه بزنه. توی روزای بعد در عوض این موضوع ادامه پیدا میکنه و با گذشت زمان بیشتر و بیشتر میشه. توی این مرحله هیچ انکاری وجود نداره. چیزی که اون میشنیده مشخصا صدای یک کودک یا احتمالاً چیزی بوده که وانمود میکرده کودکه. اما سوال اینه که این صدا از کجا میاد؟ کاربران اشاره میکنن که به نظر نمیرسه گربه اون اصلا ناراحت باشه. همونطور که میدونید گربه ها به موجودات ماورایی واکنش نشون میدن. این ویدیو مربوط به ارواح نیست، اما ممکنه یه چیزی به همون اندازه نگران کننده رو نشون بده. اواخر یه شب مردی به نام کدی توی یک مزرعه‌ای توی ناکجاآباد هستش. اون تنها نور تلفن همراهش دستش هستش و فضا رو یکم روشن کرده. اون متوجه یه چیز عجیبی توی آسمون میشه. ببینیم. اون به ابرها خیره شده بود تا اینکه اون اتفاقی که قبل از اینکه گوشی دستش بگیره رو یه بار دیگه بتونه ثبت کنه که دقیقاً 2 گوی توی آسمون جلوی دوربینش پدیدار میشن و با یه سرعت خیلی زیادی میان رد میشن. به نظر شما این صحنه که کدی داره میبینه چیه؟ اصلا نمیدونسته که شاهد چه چیزی هستش. اولین فکری که به ذهنش میرسه میگه اینا موجودات فضایی هستن. این شخصی که توی تصویر میبینید اسمش کالینه. اون دمدمای صبح بوده که سگش رو به بیرون میبره برای پیاده روی. حالا این که چرا دمدمای صبح داره میبره نمیدونم، ولی اینا مهم نیست. سگش به طرز عجیبی به سمت یک قبرستون متروکه توی یک کلیسا کشیده میشه. تقریبا شبیه کارتون اسکوبیدو. این شخص میترسه که وارد اون قبرستون بشه چون خورشید هنوز کاملا طلوع نکرده بوده و این شخص به اونجا حس بدی داشته. اما با این حال اون فکر میکنه ثبت اون لحظه ممکنه خنده‌دار باشه، اما طولی نمیکشه که اون خنده ها دوام نمیاره و اون خنده تبدیل به یک وحشت محض میشه. بریم جلوتر.
Hey, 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 what's wrong? What's wrong? Hey, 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 what's wrong? What's wrong? Saffron. She does that when she sees someone. Like a human. Don't be doing that. There's no one there. Oh, God. When she sees another walker, she does bark. And there's no one here. This is the old part of the churchyard. What is that sound? She's up for it. What's that sound, Saf? You got your leg under your lead, you Wally. Come on. For a little dog, she's quite stubborn. There's nothing over there. There's nothing over there. Come on, let's go. You found a stick? What is that sound? Yeah, I know. No, you're desperate to go that way, Saf. We can't go that way. There's no path that way. There's no path that way. Probably imminent death. Absolutely nothing. Wait, what was that that went past the lens? Was it a bug? سگ این شخص تقریبا بلافاصله واکنش نشون داد. به گفته کالین، اون وقتی که کسی رو میبینه اینطوری رفتار میکنه و معلوم میشه که اون تنها کسی نبوده که اون روز صبح متوجه یه چیزی شده. بعضیا که این ویدیو رو دیدن گفتن ممکنه که این یک مه باشه. خیلیا گفتن ممکنه نفس کالین باشه، اما کالین به سرعت نشون داد که هوا معتدله، اونقدر سرد نیست که از دهنش بخار بیرون بیاد. بنابراین اگر مه و نفس نبوده، دقیقاً چه چیزی بوده؟ هرچی که بود، اونا زیاد اونجا نموندن. بچه‌ها یه قسمت ویدیو اگر گوش داده باشید، صدای یه دختر بچه میاد که آروم میگه سگ کوچولو. کالین همون موقع متوجهش نمیشه، میترسه، نمیمونه و از اونجا میره. ویدیوی بعدی از شخصی به نام یونایتد وارهاوس هستش. یکی از دوستان یونایتد به نام جو توی زیرزمین خونش صداهای وحشتناکی میشنیده. اول فکر میکنه که یک راکون یا یک حیوان کوچیکه که وارد خونش شده، اما بعد از چند روز تصمیم میگیره یه دوربین طبقه پایین بذاره تا منبع صدا رو پیدا کنه. اون واقعا فکر نمی‌کرده که قراره چیزای ماورای ثبت دوربینش بشه. حالا نگاه کنید، یونایتد میاد دوربین مداربسته‌ای که توی خونه جو بوده رو فیلمشو پخش میکنه و در رابطه باهاش توضیح میده. was taken about 4 years ago, okay? And I'm not going to say whose video this is, but trust me, this person is just like me. Like, we don't believe in he kept hearing weird noises happening in the basement. He didn't know why. Like, at first he thought it was like a raccoon in his basement making noises. Must have been stuck in there or something. So one day he decided to put the camera down there to see if he could see what's making the noise. So he ends up putting the camera downstairs, and this is what he catches. This video right here, this is bananas, and it is the most
important evidence to poltergeist, I believe, in history. When it comes to actual footage. Okay, box falls. Ain't nothing big. Ain't nothing serious. I don't know what's in that box, and I don't know what it's on, but it falls, okay? It ain't a big deal, right? Not a big deal, and I understand it's not. It looked like there's a little tension going on that box. Look at that. You see that? How it's tilting? It just snapped into place like that. Watch, it gets worse. That box is shaped like a diamond now. It is on the corner of the box, holding itself. You tell me how a box moves like that. It's impossible to make a box move like that. That's bananas. Let's run it back one more time and watch the stuff on the table now. Okay? Watch all this stuff on the table. How many items just moved at once? 1, 2, 3, like 4 items on the table moves at once. Do they all go in on itself? Bro, they all kind of went in on itself. They got like closer together. But the most important, which I'm mad because it cuts out at the last second. So this is what happens. My friend Joe hears this. He's hearing stuff happening downstairs, okay? So he's like, let me go downstairs and grab the camera so I can see what it is. And at this time, he's not thinking ghosts. He's thinking of a animal in his basement, probably running around trying to figure out a way to escape. See, here he comes. He's coming downstairs. He was telling me it was mad weird. Right when he got down, like halfway down the stairs, he said like he felt something. He felt mad weird going downstairs. Like he was like, there's something wrong. So when he came downstairs to touch the camera, now what you guys want to do is look at the table again. Did you see that? Everything flew off the table. It happened so fast, but you can see it. You can see like this is obviously not there no more. It is not there no more. It flew off. You can see like this is obviously not there no more. It is not there no more. It flew off the table. And he said he heard it. He heard a big crash behind him and ran for his life back upstairs. Like, this is insane. Look, he's fucking off it. But all my life, all his life, we're like, you know, we were close our whole lives. We never expect there to be ghosts. We were kids trying to find ghosts at one time and never found ghosts. But like by the time we're in our 20s, bro, ghosts, like you're a loser if you think ghosts are real. And then this happens. Insane, but crazy. از جعبه‌هایی که خودشون حرکت می‌کردن تا اشیایی روی میز کناری که روی هم می‌لغزیدن، مشخص شد که چیزی توی زیرزمین پشت این فعالیته. وقتی سر صدا بلندتر شد، جو از پله‌ها پایین رفت، اما درست قبل از اینکه به دوربین برسه، تمام وسیله‌ها پریدن و ناپدید شدن. تا به امروز نتونسته هیچ توضیح منطقی برای اون چیزی که توی زیرزمین اتفاق افتاده بده. ولی چیزی که مشخصه، معلومه که اون اصلا یک راکون نبوده. این ویدیویی که قراره ببینی توی 25 نوامبر 2025 اتفاق افتاده. یک زوجی به یک خونه جدیدی نقل مکان میکنن. اونا از زمانی که پاشونو توی این خونه میذارن احساس میکنن یه چیزی اشتباهه و همش یه حضوری رو توی خونه حس میکنن. اونا جدیداً متوجه شدن که اشیا توی خونه‌شون داره حرکت میکنه. برای همین یه دوربین مداربسته توی خونه کار میذارن. یه روز یک اعلانی از سیستم امنیتی خونه‌شون روی گوشیشون میاد. در حالی که اونا خواب بودن. بیاید بریم ببینیم چی ثبت شده. بچه‌ها می‌بینید انگار یه غریبه وارد خونه‌شون شده، ولی اگر با دقت نگاه کنید اصلا شبیه انسان نیست. همونطور که وارد میشه بازتابش روی در یخچال میافته. انگار توی آشپزخونه قدم میزنه و بعد توی نیستی ناپدید میشه. ببینید اینجا میاد و بعد از چند ثانیه بازتابش روی یخچال میافته.
تا اینجا هنوز خودش رو همین جوری که دارید میبینید نشون میده. بعدش فقط روی در یخچال بازتابش هستش. این خانواده نمیدونن دقیقاً با چی روبروان، ولی از زمانی که نقل مکان کردن توی این خونه جدید این اتفاقا داره براشون میافته. شما میتونید توضیحی پیدا کنید که این چی میتونه باشه؟ این ویدیو مثل یه راز باقی مونده.